ولی ویدیو مثلا فارش داخل این ویدیو قراره بتونم آموزش گرفتن ست گربه رو بدم که چه ست گربه در کمترین زمان ممکن بگیرید و خلاص همین من می‌گم اولی ویدیوی کانال من سابسکرایب کنید یا ویدیو رو لایک کنید تا ویدیوی جدید گذاشتم با خبر شید. آقا بدون مطلب بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب برای گرفتن این ست لازمه که وی پی ان تون رو روشن کنید و وارد این سایت بشید، چون بدون وی پی ان فکر نکنم بالا بیاره که نه نمیره. وی پی ان روشن کنم. خب من وی پی ان رو روشن کردم و بریم برای سایتش که خب آقا برای من بالا بود. حالا من که دو تا فرند گرفتم ولی کلا آموزش رو بهتون میدم. آقا گرفتنش اینجوریه که شما باید دو تا دوست داشته باشید یا یک دونه دوست داشته باشید که زیر لول 8 باشه و شما کدتون که اینجا هستش، این کد اینو که الان کپی کردم من، شما باید برید داخل اکانت فیک، داخل همین ایونت اون قسمت رو بزنید تا اون اکانت فیک جای قسمت اکانت اصلیتون بیاد. من یه اکانت فیک زدم داخل یه گوشی دیگه. الان وی پی ان رو روشن کردم تا بریم به سایتش. کجای قسمت 4 رو تا بیاره برم. خب آقا اون اکانت اصلیمون که آیدیشو کپی کردیم، کد رو کپی کردیم، این قسمت و اینجا کدو میزنیم و میبینیم که برامون اومد. و این دوتا اکانت که یعنی اکانت فیک و اکانت اصلی، شما باید 30 بار با هم بازی کنید که بتونید جایزه رو بگیرید. برای اکانت فیک همچین جایزه خاصی نمیده ولی برای اکانت اصلیتون ست گربه ای رو میده. هر روزم میتونید جایزه کولد رویال بگیرید. حالا من یه روش بهتون میگم که سریعتر میتونید چیزو بگیرید. خب روش اینجوریه که شما داخل اکانت فیک با یه گوشی دیگه و اکانت اصلیتون درخواست میدید و میاریدش داخل اسکواد، دو نفرش میکنید اسکواد و بچه رویال غیر رنگ پلی میدید. حالا من چون بخوام به شما بدم 2 نفر نمیکنم، تک نفر میریم. برای اینکه سریعتر بمیریم میریم بالای یه قسمت که بلنده، خودمون بلازه پایین که سریعتر تموم بشه. Battle Royale, battle in style. مثلا میریم این بالا، بالای برجا بندازیم خودمون پایین که سریعتر بریم و سریعتر بتونیم جایزه رو بگیریم. میریم بالا و برای اینکه سریعتر بمیریم ولی خودمون بندازیم پایین چون که کم میشه میگیم کنیم تا سریعتر بمیریم. و روش اینجوری بود دیگه، اینجوری 30 بار پلی میدید روی سریع تموم میشه. فکرم من خودم که انجام دادم حدوداً 20 دقیقه طول کشید. ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودید. اگه ویدیو لایک نکردی ویدیو رو لایک کن، با هم سابسکرایب کن و